این شال چفیه روسری تصاویری که بخواید انتخاب میکنید براتون چاپ میشه ثابت میمونه دیگه. نه خودتون نه مال خودتون شالی مثلا هر چی باشه طرف براتون طرح‌هاش هم یعنی اوناست که بیرون هست. اینجا باید بدید یا شما رقم تصاویری که اونجا هست انتخاب بکنید شال یا روسری یا چیزی از خودتون بدید. 3 تموم شده عزیزم. این انتخاب خب اون طرف اون خانم اون طرف هست 14 امیرعلی لوکو